سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. توی جلسه قبل یاد گرفتیم که به جای بلوک‌های رنگی لگو میتونیم از نشانه‌ها و علامت‌های مخصوص موسیقی استفاده کنیم. ما گفتیم که موسیقی یک زبان رسمی و بین‌المللی هست. پس شبیه همه زبان‌ها یک سری علامت‌ها و نشانه‌های مخصوص خودش رو داره که موسیقیدان‌ها و آهنگسازها با اون علامت‌ها و نشانه‌ها با هم ارتباط برقرار می‌کنن. یعنی با هم گفتگو می‌کنن، آهنگ‌های همدیگر رو اجرا می‌کنن و اینجوری انگار با زبان موسیقی با هم دارن ارتباط برقرار می‌کنن. حالا تو این جلسه می‌خوایم برای اینکه این علامت‌ها و نشانه‌ها رو بهتر یاد بگیریم یک پروژه‌ای بسازیم که شبیه مشق نوشتن بچه‌هاست. یعنی اگر دیده باشید بچه‌هایی که مدرسه میرن و زبان فارسی یا زبان انگلیسی رو تمرین می‌کنن، برای اینکه اون اولش یواش یواش حفظشون کنن و یادشون بگیرن مشق می‌کنن، یعنی بارها و بارها از یک شکلی از یک حرفی تکرار میکنن. ما هم تو این جلسه میخوایم یک پروژه‌ای با کمک اسکرچ بسازیم که چشممون به این نوت‌ها و این علامت‌های مخصوص موسیقی آشنا بشه. انگار داریم یواش یواش مشق می‌نویسیم، یعنی با این علامت‌های موسیقی مشق می‌نویسیم تا یواش یواش عادت کنیم به این علامت‌ها. اینکه کجای این 5 خط قرار دارن، اینکه شکلشون چجوری باشه رو باید خیلی خوب یاد بگیریم، چون آهنگسازها و نوازنده‌ها همین که یک نگاه بکنن به یک خط موسیقی انگار دارن میخوننش. یعنی ما که به یک خط فارسی نگاه میکنیم یا یک خط انگلیسی و دقیق متوجه میشیم، اونها هم به یک خط موسیقی که نگاه میکنن انقدر تمرین کردن و انقدر چششون عادت کرده به این علامت‌های موسیقی که سریع اون خط رو میخونن. پس ما هم با کمک نرم افزار اسکرچ که یک زبان برنامه‌نویسی هست میخوایم امروز یک پروژه خیلی ساده رو بسازیم برای اینکه چشممون به این علامت‌ها و نوت‌های موسیقی عادت کنه و یواش یواش بتونیم خیلی سریع اونها رو بخونیم. خیلی ممنون از توجهتون. امیدوارم این جلسه رو ببینید و بارها و بارها تمرینش کنید. تو جلسه قبل با دستور زبان رسمی و بین‌المللی موسیقی آشنا شدیم. یاد گرفتیم که این دستور زبان یک سری علامت‌ها و نشانه‌های مخصوص داره که توی یک دفتر 5 خطی نوشته میشه. یعنی شبیه مثلا دفتر 2 خطی انگلیسی یا دفتر 1 خطی فارسی، موسیقی هم یک دفتر 5 خطی داره که ما این علامت‌ها و نشانه‌های موسیقی رو میایم توی این 5 خط می‌نویسیم. حالا این 5 خط ممکنه یک سری خطوط کمکی کوچیک پایینش یا بالاش داشته باشه که بتونیم نوت‌های موسیقی رو بالا و پایین این 5 خط هم بنویسیم. بعدش با اسم نوت‌های موسیقی آشنا شدیم و همینطور سکوت، یعنی معادل نوت‌های موسیقی صدادار ما دقیقاً به اندازه ارزش زمانیشون سکوت هم داشتیم که علامت‌هاش رو اینجا یاد گرفتیم و یاد گرفتیم که این 5 خط موسیقی خب جای نوت‌های مختلف موسیقی هستن. فقط نکته اینه که خط دوم به خاطر این کلید میشه نوت سول. خط دوم روی خط دوم اگر نوتی قرار گرفت میشه سول و بر اساس این سول نوت‌های مختلف اینجوری چیده میشن و توی اسکرچ هم به ازای هر کدوم از این نوت‌ها یک عدد برامون اختصاص داده که ما میتونیم این عدد رو به عنوان این نوت موسیقی توی اسکرچ استفاده کنیم. حالا شبیه بچه‌هایی که مثلا تازه زبان انگلیسی و حروف انگلیسی یاد میگیرن یا مثلا حروف فارسی یاد میگیرن، خیلی خوبه که ما هم یک جور مشق این زبان موسیقی داشته باشیم. یعنی بیایم علامت‌ها و نشانه‌های موسیقی رو تمرین کنیم، از روشون بنویسیم تا خوب حفظشون کنیم و جاشون رو روی این 5 خط یاد بگیریم. خیلی مهمه که ما این علامت‌ها رو جاشون رو یاد بگیریم. حالا چون ما داریم با نرم افزار اسکرچ که یک زبان برنامه‌نویسی کامپیوتر هست موسیقی یاد میگیریم، خیلی خوبه که این دفتر مشقمون رو با کمک اسکرچ بسازیم. یعنی بیایم یک 5 خط اینجا درست کنیم و نوت‌های موسیقی رو روی این 5 خط جابجا کنیم. پس پروژه امروزمون میشه یک جورایی انگار دفتر موسیقی توی اسکرچ. برای یه چنین کاری من اومدم نوت‌های موسیقی به اندازه 2 اکتاو رو، ببینید اینجا
به عنوان تصویر پس زمینه وارد میکنم. دقت کنید اینجا ببینید الان اینو که انتخاب کنم، اینجا ببینید این 5 خط وارد شد. حالا اینو تبدیلش میکنم به وکتور و میتونیم اینجوری یه مقدار کوچیک‌ترش کنیم، یا حالا مثلا اگر اینجوری لازم بود باش شکل‌های مختلف رو امتحان کنیم ببینیم کدومش برای این دفتر موسیقیمون خوبه. حالا ببینید به اندازه 1 اکتاو من اینجا نوت‌های موسیقی رو آوردم، از 2 تا 2 میشه 1 اکتاو و اینجا هم 1 اکتاو. حالا این گربه رو پاکش میکنیم. اینجا برای این با این ابزارهای نقاشی اسکرچ شروع میکنیم به ترسیم این خط‌ها. فقط نکته اینه که وقتی شما دارید با این ابزار خط رسم میکنید باید شیفت رو نگه دارید که خطتون کج نشه. ببین من الان اینجوری که دارم رسم میکنم شیفت رو نگه می‌دارم. شیفت رو که نگه می‌دارم زاویه هاش میشه زاویه 45 درجه، 90 درجه و افقی. الان من افقیش رو انتخاب کردم، شیفت رو نگه داشتم افقی. خب حالا یه مقدار ضخامتش رو هم بیشتر میکنم. ببینید الان اینجا انتخاب ضخامتش میشه 4 و به نظرم خوبه. حالا 5 بار باید کپی پیست کنیم. خب بعد از اینکه این 5 خط رو کشیدم حالا میتونیم این خط‌های کمکی بالا پایین رو هم رسم کنیم. به خاطر همین دوباره از همین ابزار خط استفاده میکنم با ضخامت 4 و با نگه داشتن شیفت یه خط اینجوری رسم میکنم. حالا همین رو میتونیم 2 بار کپی پیست کنیم. وقتی که 2 بار کپی پیستش کردیم باید خیلی دقت کنیم که فاصله این خط‌ها رعایت بشه، چون میخوایم نوت‌های موسیقی رو بین این 5 خط و خطوط کمکی قرار بدیم. حالا برای اینکه مشخص کنیم که نوت سول کجاست نیاز به کلید سول داریم. یعنی ببینید اینجا روی خط دوم میشه جی انگلیسی، پس من نیاز به کلید سول دارم. برای این کار میام اینجا و یک آپلود میزنم و کلید سولی که از توی اینترنت پیدا کردم رو به صورت PNG، ببینید فایل PNG، فایل بدون پس زمینه پیدا کردم و اوپن رو میزنیم. حالا این وقتی که تبدیل بشه به وکتور و انتخاب حالا کپی بشه میتونیم اینجا بیایم پیستش کنیم و اینجوری کوچیک‌ترش میکنم و میذارمش روی خط دوم. یعنی دقیقاً باید اینجا قرار بگیره که نشون بده این مربوط به نوت سول هست. دقت میکنید این باید دقیقاً اینجا روی خط دوم قرار بگیره. پس این هم از کلید سول. حالا دفتر موسیقیمون کامل شد. الان نیاز داریم که نوت‌های موسیقی رو درست کنیم. پس من این رو پاکش میکنم. حالا باید توی بخش اسپرایت ها خب باید یک اسپرایت جدید بسازیم. چرا؟ چون برای این علامت ها میخوایم کد نویسی کنیم. پس اینجا میام و از ابزار نقاشی اسکرچ استفاده میکنم برای ترسیم نوت های موسیقی. یعنی همین نوت هایی که اینجا علامت هاش رو میبینیم خب و سکوت ها رو باید توی اسکرچ درست کنیم. حالا من الان ببینید یک دایره مثلا اینجا رسم میکنم. خب بعد اینجا یه خط دور بهش میدم. شما باید خیلی خوب دوره مقدماتی اسکرچ رو، بخش گرافیک اسکرچ رو دیده باشید تا بتونید راحت با این ابزارهای نقاشی اسکرچ کار کنید. مثلا من الان میخوام این تو خالی باشه، پس اینو انتخاب میکنم، اینو میزنم، تو خالی شد. حالا ضخامت دورش رو بیشتر میکنیم و سایزش رو کوچیک‌تر میکنیم. سایزش رو یه مقدار باید کوچیک‌تر کنم. اینجوری انتخاب. خیلی خیلی مهمه که این مرکز شکل شما با مرکز صفحه شما رو هم بیفته. این خیلی مهمه. به خاطر همین اینو میارمش اینجا و یه مقدار کوچیک‌تر. ببینید اینجا رو دارم نگاه میکنم که این نوت موسیقی به اندازه فاصله بین دو تا خط بشه. یه مقدار دیگه کوچیک‌تر. الان تقریبا خوب شد. حالا یه مقدارم میتونیم مثلا زاویه بهش بدیم، بچرخونیمش که شکل بیزی بگیره که دقیقاً شکل نوت‌های موسیقی باشه. ببین دقیقاً شبیه همینا. حالا برای اینکه نوت بعدی رو بسازیم که میشه نوت سفید، همین رو روش کلیک راست میکنم و دوپلیکیت رو میزنم. وقتی که دوپلیکیت رو میزنیم یکی از روش ساخته میشه. حالا یه خط مشکی، خب اینجا از اینجا شروع میکنم میبرمش بالا. میبینید این شد خط مشکی. حالا میتونیم مثلا انتخابش کنیم یه مقدار بیاریمش اینورتر و اگر خواستید ضخامتش رو هم میتونید کمتر کنید، چون این نوت ها معمولا یه مقدار ضخامت خط عمودیشون کمتر. و الان میبینید تقریبا خوبه. حالا همین رو دوباره دوپلیکیت میزنم. این دفعه میخوام نوت سیاه، پس همین رو انتخاب میکنم. به جای اینکه تو خالی باشه کنمش تو پر.
شد نوت سیاه. ببینید الان نوت گرد، سفید، سیاه رو درست کردم. خیلی باید به این ابزارهای نقاشی اسکرچ مسلط باشید. توی یک جلسه مفصل من در مورد گرافیک اسکرچ صحبت کردم، اون رو حتما ببینید. دوباره از روش میسازیم. این دفعه میخوایم یک پرچم بهش اضافه کنیم، پرچم نوت چنگ. برای ساخت پرچم نوت چنگ من یک مستطیل اول رسم میکنم. خب حالا باید با این اولا خط دورش رو بردارید، مستطیل رو خط دورش رو بردارید، بعد با این ابزار خب شروع کنید به تغییرش. خیلی کار ظریف و دقتی هم هست. ببینید من چی کار میکنم. الان ببینید اینجوری میارمش اینجا، بعد یه دونه نقطه اینجا، بعد اینجا. ببینید باید خیلی دقیق اینا رو تلاش کنید تا درست کنید. خب نوت چنگ رو هم درست کردم. حالا بعدش نوبت نوت دولاچنگ هست. نوت دولاچنگ 2 تا پرچم داره، پس اینا رو از روش یه بار دوپلیکیت میکنیم و همین رو انتخاب میکنیم، کپی پیست، یه مقدار میاریمش پایین‌تر که بشه 2 تا پرچم. فقط اینا رو دیگه باید خودتون با این ابزار خیلی مرتب و تمیز درست کنید که کارتون خیلی قشنگتر بشه. خب الان با کمک ابزارهای نقاشی اسکرچ من اومدم 5 علامت مخصوص نوت‌های موسیقی رو اینجا رسم کردم. باید خیلی دقت کنید که اینها رو با این ابزار تغییر شکل خیلی مرتب و دقیق درست کنید و به این مرکز شکل ها هم دقت کنید. این مرکزها خیلی مهمه که مرکز صفحتون با مرکز دایره نوت موسیقیتون برابر باشه. این علامت ها اسم های مخصوص داره. من اینجا اسمشون رو هم به انگلیسی نوشتم: نوت گرد، نوت سفید، سیاه، چنگ و دولاچنگ. این علامت ها در واقع همین حروف مثلا نرم افزار ورد هستن. ما اینجا وقتی به انگلیسی تایپ میکنیم مثلا موزیک یا مثلا به فارسی می‌نویسیم موسیقی، در واقع همین علامت ها رو انگار داریم استفاده میکنیم دیگه برای دستور زبان انگلیسی و فارسی. توی اسکرچ هم به همین شکل ما داریم از این علامت ها استفاده میکنیم برای یک نرم افزار نوشتن موسیقی. حالا معادل ارزش زمانی نوت‌های موسیقی ما نوت‌های سکوت هم داریم یا رست. اینا رو هم باید کنار این رسم کنیم. الان دقت کنید یه مستطیل بزرگتر بالاش. پس من توی اسکرچ دوباره از این ابزار نقاشی استفاده میکنم. یک مستطیل سیاه رنگ، اینجا اندازش رو باید دقت کنید، و یک مستطیل بزرگتر سیاه رنگ اینجا. خب حالا این رو انتخاب میکنم. البته یه بار باید دوپلیکیتش کنیم. ببین یه بار دوپلیکیتش که کنیم اینو انتخابش میکنم، قرینه عمودی رو میزنم، این کامل قرینه شد. حالا 2 تا علامت رست درست شد. برای این یکی علامت ها توی اینترنت سرچ کردم رست سیمبل PNG که فایل های بدون پس زمینش رو پیدا کنم و وارد اسکرچ کنم. پس بعد از اینکه این عکس ها رو به صورت PNG یا بدون زمینه تو اینترنت پیدا کردیم، اینجوری میایم توی اسکرچ و اینجا آپلود کاستیوم رو میزنیم. میبینید حالا من اینجا مثلا این معادل سیاه رست هست، انتخابش میکنم و میبینید هیچ تصویر زمینه ای نداره. حالا اینجا تبدیلش میکنیم به وکتور، انتخابش میکنم و یه مقدار کوچیکتر که تقریبا متناسب اینها بشه. میبینید حالا برای بعدی هم به همین صورت. این برای معادل چنگ سکوت هست که دوباره باید تبدیلش کنیم به حالت وکتور و دقیقا میذارمش وسط. و در نهایت هم معادل دولاچنگ سکوت. فقط این یکی رو دقت کنید من چیکار کردم، یه مقدار از این صفحه زمینش رو نگه داشتم. یعنی اگر شما عکستون که تو اینترنت پیدا کردید زمینه داشت، با ابزارهای نقاشی اسکرچ خیلی راحت میتونید پاکش کنید. ببین من اینجوری میتونم این اضافه ها رو خیلی دقیق پاک کنم. حالا زوم میکنیم که کارمون هم تمیزتر در بیاد. البته میتونستیم خودمون هم اینجوری بکشیم. حالا من یه نمونهشو مثلا ببینید. الان من یک مستطیل مشکی رنگ اگر رسم کنم، خب میتونم اینو خودم هم تقریبا بکشمش. حالا برای اینکه فقط بهتون نشون بدم، ببینید اینجا
میتونیم اینجا ببینیم باید گوشه تیز باشه، پس گوشه رو تیز میکنیم اینجوری یه مقدار. بعد اینجا باید گوشه گرد باشه، انتخابش میکنیم گوشه گرد. و بعد اینجا ببینید میارمش اینجا، اینا میارمش اینجا. و انگار داریم یه جورایی نقاشی میکنیم که من توی اون جلسه رابط کاربری اسکرچ کامل اینا رو توضیح دادم. یعنی حتی خودتون هم میتونید اینو رسمش کنید، ولی ما از عکسای تو اینترنت استفاده کردیم. خب الان علامت‌های موسیقی رو من اینجا کشیدم با ابزارهای نقاشی اسکرچ. شد 10 تا حالت مختلف، 5 تاش مربوط به سکوت، 5 تاش مربوط به نوت‌های موسیقی و اسم‌های انگلیسیشون رو هم داریم اینجا. حالا برای این اسپرایت خب 10 تا حالت داریم و میخوایم برای این کد نویسی کنیم، درسته؟ پس میام تو بخش کد و اینجا باید خوب فکر کنیم ببینیم این علامت موسیقی رو ما باید چجوری کد نویسی کنیم که روی این خطوط و بین این خطوط حرکت کنه و حالتش هم عوض بشه. یعنی این نوت موسیقی وقتی که بین خط اول و دوم قرار میگرفت میشد نوت 65 اسکرچ یا فا. حالا اگر بخوایم این از اینجا حرکت کنه بیاد مثلا 74، باید چه اتفاقی براش بیفته از نظر کد نویسی؟ آفرین، باید وایش تغییر کنه، یعنی این عدد وای تغییر کنه. دقت میکنید اینجا وای، اینجا ایکس دیگه، درسته؟ اینجا وای، اینجا ایکس. پس ما وقتی که یه نوت موسیقی داریم اینجوری، این عدده خب وابسته است به وای، پس میتونیم از این بلوک استفاده کنیم، ست وای. مثلا الان من اینو میذارم اینجا، خب وایش میشه چقدر؟ منفی 114. پس اینجا می‌نویسمش منفی 114. بعد حالا همین نوت موسیقی رو وقتی که میبرمش اینجا، مثلا بین خط سوم و چهارم، میشه وایش منفی 14. پس همین رو کپی میکنیم میذاریمش اینجا، مینویسیم منفی مثلا 14. دقت میکنید ببینید اینجوری داره از اینجا حرکت میکنه. پس این از یکی از ویژگی های نوت موسیقی از نظر گرافیک که باید وایش تغییر کنه. اما برای بیتسش، برای ارزش زمانیش، ما شکل نوت های موسیقیمون باید عوض بشه، نه جاشون. یعنی دیگه باید شکلش عوض بشه. شکلش چجوری عوض میشه؟ این که تغییر کنه به این شکل‌ها با این بلوک. ببینید پس این بلوک سویچ کاستیوم مربوط به بیتس موسیقی هست. حالا مثلا من اینو میذارم اینجا، میگم اولش نوت سیاه باشه با 1 بیت، بعدش نوت دولاچنگ باشه با 25 صدم و یه دونه دیگه هم میتونیم درست کنیم. مثلا اینجا بگیم که بیاد اینجا روی خط پنجم که میشه دوباره فا بشه 77، میشه 77. خب و نوتش باشه مثلا چنگ با نیم بیت. فقط اینجا وایش رو باید تغییر بدیم. وایش چقدر شده؟ ببینید میام از اینجا میخونمش 44. پس اینجا باید بنویسمش 44. حالا نوت موسیقیمون رو دقت کنید، ببینید سیاه دولاچنگ چنگ، سیاه دولاچنگ چنگ. ببینید دقیقاً اینجوری ما داریم کد نویسی گرافیکی دفتر موسیقیمون رو هم انجام میدیم. شبیه همون بلوک‌های لگو بود که تو جلسات اول باش کار کردیم. بلوک‌های لگو دو تا ویژگی داشتن، یکیشون فرکانسشون بود و یکیشون ارزش زمانی. حالا برای فرکانسشون ما از ست وای استفاده میکنیم، برای ارزش زمانیشون از تغییر حالت استفاده میکنیم. برای سکوت هم ما دیگه نیازی به تغییر وای نداریم، فقط باید حالتش عوض شه. ببین من یه نوت سکوت بیارم اینجا، حالا مثلا اینجا توی سویچ کاستوم مثلا میزنم این معادل سیاه رست باشه، ببین میشه 1 ضرب. ببینید خودش حالتش عوض شد. حالا این باید بیاد دیگه وسط. پس ما میتونیم اینجوری کد نویسی موسیقیمون رو انجام بدیم. اما یه نکته ای داره، اونم اینه که خیلی شلوغ شده کد نویسیمون. یعنی اگه دقت کنید ببینید ما برای هر نوت موسیقی 3 تا بلوک داریم و بعد حفظ کردن این وای ها و این که هی بیایم دنبالشون بگردیم خیلی کار جالبی نیست از نظر برنامه نویسی. یعنی ما یک موسیقی خیلی طولانی خواهیم داشت با این شرایط از نظر تعداد بلوک های اسکرچ. برای چنین کاری میتونیم از
بلوک مای بلاک استفاده کنیم. یعنی بیایم دقیقاً شبیه همون کاری که برای میزانبندی موسیقی استفاده می‌کردیم، بیایم هر کدوم از اینها رو اختصاص بدیم یه جوری به مای بلاک که نمایندهشون رو داشته باشیم. دقت کنید چیکار میکنم. وقتی که روی میک بلاک کلیک میکنیم، اینجا مثل اون میزان اول، دوم، سوم که مینوشتیم، میتونیم حالا ورودی هم بهش اضافه کنیم. این اینپوت. پس من یه دونه اینجا میزنم، حالا اینجا مینویسم پلی نوت، بعد اینجا مینویسم نوت به معنی نوت موسیقی، بعد اینجا باید بنویسیم فور، حالا دوباره یه دونه اینپوت دیگه، اینجا باید بنویسیم بیتس و اینجا یه دونه بیتس دیگه. ببینید وقتی که اوکی میزنم، حالا این بلوکی که برای من ساخته شده دقیقاً همینه. دقت کنید دقیقاً همینه، فقط ما میخوایم این یکی تابع رو طوری کد نویسی کنیم که هم این صدا رو داشته باشیم، هم حرکت این نوت های موسیقی تو این راستای وای و هم تغییر شکلشون. پس برای این کار ما باید خیلی اینجا رو خوب دقت کنید. ببینید من چی کار میکنم چون خیلی نکته مهمی داره. اینجا ما باید از شرط استفاده کنیم، یعنی وقتی حالتهای مختلف داریم باید از شرطها استفاده کنیم. مثلا برای شکل ارزش زمانی نوت‌های موسیقی ما 5 تا حالت مختلف داریم، پس نیاز به 5 تا ایف داریم، نیاز به 5 تا اگر داریم. میگیم که اگر، ببینید از این بلوک‌های عملگر استفاده میکنم، میگم اگر بیتس مساوی با 4 بود، خب بعد این بلوک رو میذاریم اینجا، میگیم یعنی نوت گرد. حالا همین رو دوباره کپی میکنم، کل این ایف رو باید 5 بار کپی کنیم. بعد میگم 2، اینجا مینویسیمش نوت سفید، اینجا مینویسیم 1 نوت سیاه، اینجا نیم نوت چنگ و دوباره 25 صدم نوت دولا چنگ. پس این درست شد. دقت میکنید این شکل ارزش زمانی نوت هامون درست شد. حالا برای نوت های موسیقی هم حالت های مختلف داریم. مثلا ببینید الان 60 62 64 اینا هر کدومشون یه حالتن دیگه، پس ما به ازای اینا باید حالت های مختلف داشته باشیم. حالا من چند تاشو درست میکنم تا ببینید. ببینید اینجا مینویسم if، یعنی اگر نوت یا شماره نوت مساوی با 60 بود چه اتفاقی بیفته؟ وایش تغییر کنه. وایش تغییر کنه. من کاستیومشو برگردونم به این مشکیه که کامل ببینیمش. این وایش باید بیاد اینجا، پس اینو دستی میارمش پایین، همینجا میذارمش. خب تا وایش که ما دارم سایزش به نظرم بزرگه، 90% کنیم. حالا اینجا که روی خط گذاشتیمش، از این بلوک وای استفاده میکنم، میگم set وای منفی 53، دوباره کپی، اینجا مینویسم بعدیش میشه 62 و این رو خودشون میاریم بالاتر و میگیم set وایش این یکی بشه، اینو برش میدارم. دوباره همینجوری باید برای همشون درست کنیم. الان اینجا مثلا میشه 64، اینو باید بنازیمش کنار، اینو بیاریمش بذاریمش به جای می و وایش رو بذاریم اینجا. حالا دوباره کپی، اینو نمیخوام، اینجا مینویسم 65، وایش رو باید بذاریم بین این دوتا خط اول و دوم و اینو میذاریم اینجا. همینجوری همه رو دارم درست میکنم و میرم بالا. 67، ببینید 67، وایش رو نمیخوام، باید بذاریمش روی خط سول و وایش این میشه. دوباره کپی، 69، این رو برش میدارم، میذاریمش اینجا و این، و دوباره تکرار میشه 71، اینو برش میدارم، میذاریمش اینجا و وایش ذخیره میشه. بعدش 72 که میشه 2 اکتاف بعدی، اینو برش میداریم، میذاریمش اینجا و وایش رو اینو تغییر میدیم. حالا من ر رو هم درست میکنم دیگه، بقیهش رو با عنوان تمرین برای شما میذارم. ببینید اینجا گذاشتمش، بعد میذارمش 74 و اینجا باید بیاریمش اینجا بذاریمش که وایش میشه
این. درست شد. حالا ببینید کامل درست شد. ما حالتهای مختلف رو گذاشتیم. حالا اینو میچسبونیمش به زیر این دیفاینی که درست کردیم یا تابعی که درست کردیم. این یکی هم به همین شکل میذاریمش زیر این یکی نوت، میذاریمش زیر این بلوک های ایف، همه شرطی هم. خب حالا نوت موسیقی رو میخوایم اینجا، نوت موسیقی رو میارم، نوتشو میذارم اینجا، بیتسشو میذارم اینجا و حالا همه این تغییرات که انجام شد تازه صدای این نوت موسیقی پخش بشه. یه مقدارم از زوم خارجش میکنم چون اینو باید بذاریمش انتهای انتها. تموم شد. حالا ما یک بلوک نوت موسیقی داریم شبیه این که میتونیم عددها رو توش وارد کنیم. مثلا من میگم نوت 60 نیم ضرب، بعد کپی نوت مثلا 72 1. ببینید دقیقا داره درست کار میکنه. اینجا نیم مثلا اینجا می نویسمش 69 دقیقا اینجا 69 و می نویسم 25 صدم. اینجا 2 ضرب مثلا نوت 65. حالا دقت کنید چه اتفاقی میفته. ببینید دقیقا درسته، کامل درست شد. بریم کامل یک آهنگ درست میکنیم ولی آهنگمون عین یک نرم افزار گرافیکی داره نوت‌های موسیقی رو هم اینجا بهمون نشون میده. یه بار دیگه دقت کنید، از چنگ نوت سیاه، دولا چنگ و یک نوت سفید، جاشون هم کامل داره درست کار میکنه. دقت کردید؟ پس این خیلی ساخت این تابع خیلی مهم بود. برای سکوت هم دقیقاً میتونیم همین کارو کنیم. ببینید ما یه بلوک سکوت داریم اینجا که میتونیم دقیقاً یک تابع شبیهش درست کنیم ولی این یکی یه دونه ورودی میخواد. پس اینجا یه دونه تابع جدید می‌نویسم رست فور، یک ورودی اینجا می‌نویسم رست و بعد اینجا می‌نویسم بیتس. درست شد. ببین دقیقاً عین همین شد. فقط اگر اشتباه بود خب شما میتونید اینا رو ادیت کنید. الان اشتباه من این بوده که اینجا ورودی دادم، اینو ورودی رو باید پاک کنم، یه دونه لیبل بزنم. درست شد. دقت کردید؟ پس روش میتونیم کلیک راست کنیم، ادیت هم بزنیم. الان کامل درسته. این عین اینه رست فور مثلا یه مقدار بیتس. حالا برای نوت های رست چند حالت داریم. میام توی کاستومش میبینم 5 تا شکل گرافیکی داریم ولی چون این بلوک های رست یا علامت های رست فرکانس ندارن پس مهم نیست بالا و پایین شدنشون، یعنی وایشون مهم نیست. پس ما تغییر وای نداریم. اینو میذاریمش وسط. خب اینو دقیقا میذاریمش وسط و 5 حالت مختلف برای این ایف میذاریم. ببینید میگم ایف، از این اپراتور استفاده میکنم، اینجا رست رو میذارم و میگم 4. حالا عین اون یکی بلوک از این استفاده میکنیم، میگیم بلوک گرد رست کپی بلوک کاستوم نوت سفید رست که اینجا باید بشه 2، دوباره اینجا میشه نوت سیاه رست، چنگ رست یا سکوت و در آخر دولا چنگ سکوت میشه 25 صدم و اینجا هم باید بشه این. دقت کردید؟ این خیلی نکته مهمی بود. حالا یه بلوک رست رو هم که اینجا میخوایم دیگه، پس این رست رو هم باید اینم داخل این قرار بدیم. تابع ساختن اینجوریه دیگه، باید حتما جلسه تابع رو از دوره مقدماتی اسکرچ ببینید که مفهوم تابع رو درک کنید. حالا این کامل درست شد. این رو هم که میذاریم کنارش. حالا ما میتونیم با کمک این دوتا شبیه این دوتا نوت، این دوتا بلوک اسکرچ موسیقی بسازیم. فقط فرقشون چیه؟ فرقشون اینه که اینا به صورت گرافیکی هم میبینیمشون. خیلی جالب شد. الان این دوتا جایگزین اینا شد با کمک تابع. حالا میتونیم با این دوتا آهنگ درست کنیم.
خب حالا میخوایم توی دفتر مشق دیجیتالی که برای موسیقی درست کردیم آهنگ هپی برثدی رو بنویسیم. یه دفتر موسیقی انگار درست کردیم که میخوایم این آهنگ رو توش درست کنیم، هم به صورت گرافیکی شکل نوت‌های موسیقی رو روی این 5 خط اصلی موسیقی ببینیم و هم صداش رو بشنویم. برای این کار شبیه جلسه قبل من این نوتش رو میذارم کنارش و توی اسکرچ این دکمه رو میزنم که یه مقدار این کوچیک‌تر بشه و بعد این یکی رو میزنم. حالا به جای اینکه از این دوتا بلوک استفاده کنم میخوام از این دوتا بلوک استفاده کنم که گرافیکشون رو هم ببینم. پس برای میزان اول ببینید موسیقی 3 ضربیه و تمپوش هم که گفته 80، حالا اینجا میام دقیقاً میزان بندی میکنیم، میگم 1 2 تا نوت سکوت داره، 2 تا چند ضربی 1 ضربی. دقت میکنید 1 ضربی هن. از کجا متوجه شدم؟ از اینجا. بعد 2 تا نوت چنگ داره، ببین 2 تا نوت چنگ، این پرچماشون به هم وصل شدن، ببین این پرچم به این پرچم وصل شده، دوتایی شدن یه چنین شکلی. پس این نوت چنگ هست، اینجا می نویسمش نیم و نیم. حالا نوتاش چیه؟ نوت شماره 60، ببینید روی خط اول کمکی. پس اینجا می نویسم 60 و اینجا هم 60. پس این میزان اولمون. حالا میزان دوم 3 تا نوت داریم، نوتامون 1 ضربی هن، ببینید دقیقا 1 1 1. حالا زیر خط اول میشه نوت 62 که میشه ر، بعدیش میشه همین نوت 2 که میشه 60، بعدیش میشه بین خط اول و دوم که میشه فا میشه 65. درست شد. این میزان دوممون. میزان سوم اوکی، اینجا میزان سوم یه دونه نوت 2 ضربی داره و 2 تا نوت نیم ضربی چنگ. دقیقاً اینجا یه دونه نوت 2 ضربی، 2 تا نوت نیم ضربی. حالا نوتاش رو بنویسیم. روی خط اول میشه می، میشه 64، بعدیش میشه 2 تا 2 که میشه 60. میزان چهارم رو هم بسازم. این میزان چهارم و میزان چهارم 3 تا نوت داره، 3 تا 1 ضربی. اینا رو دقیقاً میذارم اینجا 1 1 1. زیر خط اول میشه 62 ر. ای دارم به این جدوله نگاه میکنم. بعدیش میشه 60 و بعدیش میشه سول که میشه 67 روی خط اول، همین کلید سول 67. الان ببینید دیگه این جلسه های قبلی پرچم سبز، یک بلوک تمپو که تمپو رو خودش گفته 80 و بعدش سازش رو معلوم میکنیم و حالا 4 تا میزانی که درست کردیم رو اینجا زیرش قرار میدیم. میزان 1 تا 4. حالا فعلا من نوت رو میذارم کنار، این رو بزرگترش میکنیم. حالا دقت کنید، ببینید یه مشکلی داره. این سکوت ها دید کجا ظاهر شد؟ ما باید اولش به این بلوک سکوت بگیم که این وسط باشه، وسط صفحه باشه. پس ببینید من اینو تغییرش میدم به بلوک سکوت، میارمش میذارمش اینجا. خب و حالا توی کد نویسیش میگم که هر وقت که به این بلوک تعریف سکوت رسیدی مختصاتش بره اینجا. یعنی همین که من اینو گذاشتم اینجا، ببینید عددهای این جابجا میشه. پس بهش میگم که اول کار این وسط باشه، چون سکوت که فرکانس های مختلف نداره دیگه. درسته؟ حالا درست شد موسیقیمون. ببینید حتی اگه من اینو بیارمش بالا، به محض اینکه روی این کلیک میکنم میاد اینجا 2 ضرب سکوت داریم. ببینید 4 میزان موسیقیمون درست شد. حالا من بقیه میزانهای موسیقی رو بسازم و ادامه بدیم. خب 9 تا میزان این موسیقی رو من درست کردم که میزان آخرش هم 1 ضرب سکوت داشت. ببینید دقیقاً توی کد نویسیش هم این سکوت رعایت شده و حالا میتونیم گوشش بدیم. ببینید جوری 2 ضرب سکوت داریم، بعد اینو بذاریم کنارش و میتونیم مقایسه کنیم. این کامل درسته، 3 تا 1 ضربی، یه دونه 2 ضربی، جای نوت ها هم کامل درسته و در آخر 1 ضرب سکوت. میبینید کامل درست شد. حالا اگر این
دفتر مشق موسیقی دیجیتالمون رو خواستیم برای آهنگ‌های دیگه هم ازش استفاده کنیم، راهش اینه که روی این کلیک راست می‌کنیم. ببینید روی این اسپرایت یا شکلکی که درست کردم و اسمش رو هم تغییر دادم. ببین اسمش رو باید بنویسیم نوت اند رست. بعد اینجا روش کلیک راست می‌کنم، اکسپورت می‌زنم. وقتی که اکسپورت زدیم و اینجا سیوش کردیم، حالا میتونیم اینجا ببینید روی آپلود که بزنیم این یکی رو هم میتونم انتخاب کنم. ببین این اسپرایت رو هم انتخاب میکنم. حالا این اسپرایت وقتی وارد میشه میبینیم تمام بلوک ها براش وجود داره و ما میتونیم اینو برای آهنگ های دیگه هم استفاده کنیم. حالا من اینو پاکش میکنم چون نیازش نداریم، همین یکی باشه. پس این هم شد از ساخت یک دفتر دیجیتال مشق موسیقی با کمک اسکرچ. خیلی به این ساخت تابه ها دقت کنید. ما این بلوک ها رو جایگزین اینا کردیم. خب اومدیم حالت های مختلفی که این نوت های موسیقی میتونن داشته باشن رو انتخاب کردیم و اینجا قرار دادیم. همشو با ایف. اینجا من زوم میکنم. گفتیم اگر نوتی که کاربر اینجا وارد کرد مثلا 60 بود این اتفاق بیفته، اگر 62 بود این اتفاق بیفته، نوتی که اینجا وارد میکنه. خب برای بیتس هم به همین شکل گفتیم اگر بیتسی که کاربر مثلا وارد میکنه 25 صدم باشه اینجا، خب این اتفاق بیفته. همه اینا شرطن. اگر برای رست یا سکوت هم به همین شکل ما 5 حالت سکوت داشتیم دیگه، برای هر کدومشون اومدم یک شرط گذاشتم. گفتم اگر عددی که توی رست وارد شد یا سکوت وارد شد مساوی با 4 بود این اتفاق بیفته. مثلا مساوی 1 بود کاستیومش عوض شه. کاستیوم هم که این 10 تا بودن با ابزار نقاشی اسکرچ استفاده کردیم. باید خیلی دقیق اینا رو دقت کنید که بتونید درست بسازیدشون. 5 تا برای نوت های موسیقی و 5 تا برای سکوت، اسمشون رو هم که درست کنید و از این ابزار نقاشی اسکرچ استفاده کنید برای اینکه اینا رو خیلی ظریف و قشنگ بتونید درست کنید که اینجا یه کار خیلی جالبی باشه. حالا به عنوان تمرین این جلسه هم میخوام از این اسپرایتی که درست کردید اکسپورت بگیرید، بعد از این طریق وارد اسکرچش بکنید، یعنی انتخابش بکنید و اینجوری واردش بکنید و بعد بیاید آهنگ سلطان قلب ها که جلسه قبل درست کردیم رو این دفعه با این بلوک های صورتی رنگی که خودمون درست کردیم و به صورت گرافیکی هستن درستشون کنید. یه کار خیلی جالبی میشه. حالا من اینو پاکش میکنم. پس این هم از تمرین این جلسه. و یه نکته دیگه هم این آهنگ هپی برثدی داشت، من یه مقدار زوم میکنم. اونم این بود که اینجا یک علامت جدید میدیدیم، اونم نوشته شده بود بی. در مورد این علامت میخوایم جلسه آینده صحبت کنیم که بهشون گفته میشه نیم پرده ها در موسیقی، که جلسه آینده در موردشون کامل صحبت میکنیم. پس این هم شده از آهنگ هپی برثدی به صورت تصویری. خیلی ممنون از توجهتون به این جلسه. تا جلسه دیگه خداحافظ.